بود و درود. ورزش امروز صبحم با به آتیش کشیدن پرچم جمهوری اسلامی شروع کردم و بعد به هم بیشتر انگیزه داد برای اینکه بهتر و بیشتر تلاش کنم، کتاب بخونم، ورزش کنم. و به شما هم توصیه میکنم ورزش کنید، بدوید و یاد بگیرید که چجوری توی شلوغی ها و توی اعتراضات باید فرار کرد و مقاومت کرد. در سال 88 من رفتم شبا پارک طالقانی، یه پسر افغانی بود که پسر نازنینی بود، اونجا کار میکرد ولی جداکار خوبی هم بود. به ما خانم‌ها یاد میداد که چجوری باید تو اعتراضات بدویم تو جمع وقتی که شلوغ میشه و به خودمون کمک کنیم. اون موقع یه قورباغه بسیار بزرگی بود توی پارک طالقانی که بچه‌هاشون رو میذاشتن تاب میدادن. ایشون این قورباغه رو هل میداد طرف ما و هلش میداد و ما میبایستیم قورباغه رو هل میدادیم و ضمن اینکه داریم فشارش میدیم فرار کنیم. و این خیلی به من کمک کرد توی اعتراضات سال 88 که بتونم واقعا خودم رو نجات بدم. اون روز وحشتناکی بود. من خیلی ها رو دیدم که روی زمین افتادن و نیروهای سرکوبگر که من نمیدونم از کجا بودن، چون هیکلای بسیار گندهی داشتن و خب چهره هاشون هم که معلوم نبود، مشخص نبود، ولی بعضی هاشون چهره هاشون مشخص بود، با اون کفشای سنگینشون و مخصوصا چجوری روی آدم ها کوبیدن و اومدن جلو. من نمیدونم سال 88 چند نفر مردن، اما نباید بذاریم این کشتارها ادامه پیدا بکنه. امیدوارم که این اعتراضات به یه جای خوبی برسه و همه ما بتونیم و خیلی زود بتونیم آزادی ایران رو ببینیم. پناه هم باشیم. روز و شبتون خوش.